مثل این میمونه که یه کره سربی خیلی داغی رو بهت بدن و بگن تو مجبوری از این به بعد اینو بذاری توی جیبت. هر کسی روش خاص خودش رو برای مواجهه با سوگش داره. شاید برای یک نفر 6 ماه طول بکشه، شاید برای یکی یه هفته، شاید یکی اصلا وارد مراحل سوگ نشه و شاید یکی 10 سال توی دوره سوگواری خودش بمونه. این سوگ برای من 6 تا مرحله داشت: انکار، شوک، مقابله، مواجهه، کمدی سیاه و پذیرش. سلام، من حجتم، اینجا هم چنل یوتیوب منه. لایک و سابسکرایب و زنگولو از این چیزا. مرگ همیشه ناگهانی نیست، ولی سوگ چرا؟ سوگ هم اشکال مختلفی داره. خیلی دقیق‌تر و ریزتر راجع به سوگ حرف زدن. سوگ میتونه به خاطر تمام شدن یک رابطه عاطفی مهمم رخ بده. سوگ میتونه به خاطر مردن یک حیوان خونگی که 15 سال داشتیش رخ بده. خیلی چیزا میتونن تجربه سوگ رو برای آدم رقم بزنن و همه اون چیزها میتونن به اندازه سوگ ناشی از مرگ یک انسان دیگه مخرب باشن. نزدیک به 1 سال پیش مرگ شخص خیلی نزدیکی منو بدجور زمین زد. بدجور سوگوارم کرد. منی که تا قبلش فکر میکردم کلن مردن نمیتونه روی من تاثیر بذاره. آدم دیگه میمیره. متداول ترین کاری که آدم ها در طول تاریخ انجام دادن مردن بوده. یعنی انسان‌های اولیه مردن، انسان‌های توی انقلاب صنعتی هم مردن، ما هم میمیریم، 10,000 سال دیگه هم آدم‌ها میمیرن، مگر اینکه علم چیزی پیدا کنه که بخواد مثلا باشه کاری بکنه، که اونم چه فایده‌ای داره اصلا. خلاصه مرگ برای من همچین تعریفی داشت و اصلا احتمالش رو نمیدادم که سوگ بتونه اینقدر منو زمین بزنه، ولی زد. الان که داریم به سالگرد 1 سالگیش نزدیک میشیم، میتونم برگردم و به کل این مسیری که طی کردم نگاه کنم و ببینم که این سوگ برای من 6 تا مرحله داشت: انکار، شوک، مقابله، مواجهه، کمدی سیاه و پذیرش. توی این ویدیو میخوام راجع به این 6 تا مرحله صحبت کنم. چرا؟ شاید چون یک نفر در یک جایی از جهان به هر علتی که سوگوار شده الان توی یکی از این 6 تا مرحله باشه و داشتن این ویدیو بهش کمک کنه. از چند سال پیش یه راه خیلی آرامش بخشی رو برای خودم پیدا کردم. چی؟ اونم این که اگر تجربه هیجانی خیلی شدیدی تجربه میکنم، مینویسم راجبش، دربارش، برای خودم. ولی از چند سال پیش تا الان بعضی از این نوشته‌های شخصی رو توی کانال تلگرامم منتشر میکنم. یه حالت بلاکتوری داره، حالا این آدرسشه، میتونید ببینید. و درباره این سوگ توی روزهای مختلفی من متن‌های مختلفی نوشتم. یک سری روایت‌هایی از شرح حال خودم، از نحوه مواجه شدنم، از مفاهیم جدیدی که برام ایجاد میشه و همه اونها رو توی قالب یک کتابی منتشر کردم چند وقت پیش. لینک اون کتاب به صورت کاملا رایگانی توی کپشن این پست هست، میتونید ببینید و دانلود کنید و مطالعه کنید. همه این مراحل رو هم من با توجه به تحلیلی که از اون کتاب خودم داشتم درآوردم، این 6 تا مرحله رو. یه نکته خیلی ضروریه، نکته‌ای که خیلی فراموشش میکنن. وقتی که با یه فرد سوگوار مواجه میشن، وقتی که خودشون سوگوار میشن، یادشون میره که سوگ تقریبا مثل عسل انگشت میمونه. چطور؟ هر کسی روش خاص خودش رو برای مواجهه با سوگش داره. شاید برای یک نفر 6 ماه طول بکشه، شاید برای یکی یه هفته، شاید یکی اصلا وارد مراحل سوگ نشه و شاید یکی 10 سال توی دوره سوگواری خودش بمونه. بنابراین این روش کاملا شخصیه و برای هر شخصی میتونه متفاوت باشه و شاید این 6 تا مرحله برای یک نفر دیگه 7 تا مرحله یا 3 تا مرحله باشه، نمیدونم. ولی تلاش کردم با نوشتن این 6 تا مرحله یه حالت کلی داشته باشه که نخواد ربط داشته باشه به علایق شخصی و هر چیز دیگه‌ای که این تفاوت‌ها رو ایجاد میکنن. مرحله اول، انکار. همون چیزی که اون اول گفتم صادقه دیگه. من تا قبل از این که اصلا اینجور سوگواری رو تجربه کنم، همیشه با خودم میگفتم مرگ دیگه، آدم‌ها که اصلا قرار نیست کار خاصی بکنن، بالاخره تا یه سنی زندن و میمیرن. اتفاق عجیب غریبی هم نیست، میمیرن دیگه. همونطور که تاریخی هم گفتم، آقا از اول تاریخ انسان ها میمردن
الانم میمیرن، بعدش هم قراره بمیره، پس تأثیری روی من نمیذاره. برای همین وقتی استارت این قضیه زده شد، اولین واکنش من در درون خودم، در خلوت خودم، انکار بود. فرار میکردم از پرداختن به اون سوگ و اینجوری بودم که خب نه، اتفاق خاصی نیفتاده، من خوبم، من اوکیم و هیچ چیزی نشده و اصلا شاید نمرده. بعضی وارد این مرحله میشن نه نمرده، من باور نمیکنم. اتفاقا توی تجربه همین سوگ هم دیدم بعضی از نزدیکای دیگه اون شخص این حرف رو میزنن: نه دروغ میگید. تا جنازه رو ندیدن باورشون نمیشد و نه که ادا در بیارن، نه، اون انکار انقدر قویه که نمیپذیره که اون انسان از دست رفته. مرحله 2: شوک. خاطره ها سرازیر میشن. یه عالم دیتا از اون فرد داشتی، از اون حیوان خونگی داشتی، از اون شخص داشتی. خاطره ها سرازیر میشن. یه کار روزمره خیلی کوچیکی انجام میدی و به یاد اون آدم میفتی. یه عالم دیتا و اطلاعات از اون شخص داری، همشون به سمتت حمله میکنن. اینجاست که تعدد این اتفاقات و دیتاها منجر میشن به یه فروپاشی عجیب روانی. بعضیا با گریه نشونش میدن، بعضیا با سکوت خیلی طولانی نشونش میدن و بعضیا فقط خیره میشن. و این مرحله شوک خیلی ها رو میتونه توی خودش نگه داره. ممکن هم هست یه راه فرعی از شوک ایجاد بشه و اون آدم دوباره برگرده تو مرحله انکار. خیلی طبیعیه. برای من یکی دوباری رخ داد. از انکار وارد شوک شدم و از شوک داشتم سعی میکردم دوباره وارد انکار بشم. دوباره میمونم تو شوک، دوباره سعی میکردم برم رو. یه چند باری کلنجار رفتم. برای خود من اون نوشتن خیلی کمک کننده بود که دیگه از شوک نخوام برگردم روی انکار. مرحله 3: مقابله. در واقع همون برگشتن از شوک به روی انکار هم خودش یک جوری مقابله است. از اینکه نخوای تو دل این سوگ پیشروی کنی، از اینکه نخوای دردش رو کامل حس کنی. یه چیزی که توی همون کتاب نوشتم اینه که مردن یه آدم یا یک چیزی که خیلی برات مهمه و دوستش داری یا از هر جور از دست دادنش مثل این میمونه که یه کره سربی خیلی داغی رو بهت بدن و بگن تو مجبوری از این به بعد اینو بذاری توی جیبت، اونو میذاری توی جیب شلوارت و از اون به بعد باید با اون کره راه بری، باید با اون کره بشینی و همه کارهایی که تا قبل از اون بدون اون کره انجام میدادی الان باید با اون انجام بدی. تا یه مدت که داغه ولی سرد میشه، اثر سوختگیش روی پوست تو خوب میشه ولی سنگینیش از بین نمیره، همیشه هست. صرفا ممکنه به راه رفتن باهاش عادت کنی، راه میری، کارهای روزمره تو انجام میدی، ولی کافیه یک کار کوچولوی روزمره بخوای انجام بدی، بخوای بپری. به محض اینکه میپری دوباره همه اون دردها سرت سرازیر میشن و به احتمال زیاد همه این دردها تا ابد با آدم همراهه، منتظر یک عامل تحریک کننده میمونه، مثل همون پریدنی که مثال زدم، تا بتونه بهت دوباره حمله کنه. فشار خیلی زیادی داره، پس مقابله کاملا منطقی و واکنش طبیعی بدنه. حجم زیادی از استرس و ناراحتی و غم میاد سراغ آدم و آدم وارد یه فاز مقابله‌ای میشه که بتونه به زور خودش رو فراری بده از رفتن توی دل این سوگ. و آدم یه سری مسئولیت ها هم داره دیگه، مقابله به درد اونها هم میخوره. تو باید مراسم برگزار کنی به عنوان فرد سوگوار، باید غذا بدی دست بقیه، باید یه آدمایی رو کنترل کنی، اصلا مسئولیت داری در قبال یه سری آدمی که عزادارن و نمیتونن خودشون رو کنترل کنن و همه اونها هم میتونه منتهی به این بشه که تو وارد فاز مقابله بشی، بخوای بگی که نه تو نمیتونی منو غمگین کنی، من سوگم همینه، من مدلم اینه، گریه نخواهم کرد، مدل سوگم همینه، مقابله کنی باش. ولی مرحله 4: مواجهه. حالا فاز اول سوگواری گذشته، دیگه مراسم‌ها تموم شدن، دیگه تو مسئولیت خاصی برای کنترل دیگران نداری. تویی و خودت و زندگی عادی که باید مثل قبل عمل کرد داشته باشی.
باید مثل قبل بتونی سر کارت بری، به دانشگاهت، با بقیه ارتباط برقرار کنی. تا یه جایی همدلی خیلی خوب و زیاده، ولی از یه جایی به بعد آدم‌ها دیگه همدل نیستن. حق هم دارن. سخته، نمیشه که مثلا 1 سال بخوای بگی او خب فلانی از دست داده باهاش همدلی کنیم. به اونها نمیشه خورده گرفت، ولی خب ممکنه سوگ تو بیشتر از 40 روز طول بکشه. بنابراین وارد یه فازی میشی که مجبوری یک لایه محافظتی دور خودت بکشی و وقتی که توی اجتماع وارد میشی از اون لایه استفاده کنی و نشون ندی که سوگواری. ولی هر روزی آخر شب داره و هر آخر شبی با هر میزان فراری یه 10 دقیقه‌ای داره اون آخرش که سرتو گذاشتی روی بالشت و نه با گوشی کار میکنی نه با کسی حرف میزنی، فقط منتظری خوابت ببره و توی اون 10 دقیقه میبینی که من همچنان سوگوارم، من همچنان درد دارم. اینجا وارد اون فاز مواجهه میشی، دیگه مجبوری بهش بپردازی، چون فاز اولیه سوگ گذشته، تموم شده و دیگه خودت و افکارت و همه این دردها تنهایید. راهی به جز این که بهش بپردازی نداری. اون فشار رو جور دیگه ای نمیشه تخلیه کرد. و 5. کمدی سیاه. من درباره کمدی سیاه یک ویدیوی دیگه ای ساختم که همین بالا میذارمش، لینکش هم تو کپشن میذارم، میتونید ببینید. خیلی وارد دیتیل کمدی سیاه نمیشم اگه خواستید اون ویدیو رو ببینید، اما کمدی سیاه توی سوگ برای من خیلی با معنی شد که اصلا اون ویدیو رو ساختم. کمدی سیاه، حالا طبق تعریفی که اونجا هم کردم، یک کمکی میکنه، کلا کمدی، حالا نه لزوما سیاه، کمک میکنه یک فشاری رو تخلیه کنی و فشار سوگوار شدن رو میشه از طریق کمدی هم تخلیه کرد. و خب انقدر اون اتفاق دارک و سیاه هست که هر جور شوخی باهاش خودش سیاهش میکنه. بچه ها حواسا جمع زدم. ای بابا امروز شانس نیستیم، همون بابامون اینم از این. مثال کمدی سیاهی که برای خودم داشتم که بازم اینو بگم با توجه به اینکه توی اون ویدیو هم چند بار گفتم، اینجا هم میگم، کمدی سیاه به محض اینکه گفته میشه خیلی گارد گرفته میشه در مقابلش، چون که یه باید نبایدی هست که راجع به فلان موضوعات نباید شوخی کرد. ولی من اینجوری نیستم و حتی با زندگی شخصی خودم هم همینجوری شوخی میکنم و اون کار کردش خیلی برام مهمه. 2 از دوستام قرار بود ازدواج کنن و به من گفتن که میشه بیای شاهد عقدمون وایسی؟ من گفتم آره، ولی آخرین کسی که شاهد عقدش وایسادم الان مرده ها. توضیح بیشتری راجع به کمدی سیاه نمیدم، ولی وارد یک فازی میشه که اگرم حالا خیلی باید نبایدی توی مغزت باشه، احتمالا ولی توی ذهنت یه سری شوخی باهاش میکنی. اون شوخی‌ها در واقع کارکرد اون تخلیه فشار رو داره. اون فشار دردناک قضیه رو داری با کمدی سیاه تخلیه میکنی تا بتونی بهش بپردازی، تا بتونی توی اون خلوت خودت توی اون 10 دقیقه آخر شب با فشار کمتری با اصل قضیه مواجه بشی. یه مثال کمدی سیاه دیگه راجع به مرگم هست که اون مال خودم نیست، شنیدم از کسی، ولی اینجوریه که اینها یه گروه دوستی بودن که یکی از اعضاشون مثلا چه میدونم اسمشو الکی میسازم که اشاره به کسی خاصی نشه، اسمشو بذاریم مهرداد. این مهرداد با ماشین تصادف میکنه و میمیره، آتیش میگیره، میسوزه. و خب طبیعتا یه گروه دوستی بودن که یکی از اعضای جوانشون مرده و همشون حالشون بد بوده تا یه مدتی. اما توی یکی از سفرهای بعدی که همون گروه با هم دیگه رفتن، شروع کردن به آتیش درست کردن توی جنگل و روشن نمیشده آتیش. و اونی که داشته آتیش روشن میکرده کلافه میشه، همه چی رو میکوبه رو زمین، رو به آسمون داد میزنه مهرداد بیا کمک. طبیعتا هم در رابطه با خود من، هم در رابطه با این گروهی گفتم و اون مهردادی که اسم گذاری کردم، هیچ کدوم به معنی این نیست که بی احترامی نسبت به فرد درگذشته رخ داده. نه، اتفاقا به معنی اینه که فشار چقدر زیاده که مجبور از طریق کمدی خالیش کنه. در رابطه با این فشار بازم تاکید میکنم توی این ویدیو توضیح دادم، ببینیدش. و میرسیم به مرحله 6، پذیرش. دیگه به یه جایی میرسی که نمیتونی انکار کنی، نمیتونی مقابله کنی. تقریبا همه دیگه فراموششون شده، حتی خودت هم دیگه نمیتونی وقایع و خاطرات رو مثل روز اول تعریف کنی. و اتفاقی که میفته اینه که میپذیری. خیلی ها فکر میکنن که اگر پذیرش رو انجام بدن، این به معنی اینه که وفادار نبودن به اون فرد یا حیوان یا هر چیز درگذشته و انگار به سوگ خودشون وفادار نبودن، به اندازه ارزش براش قائل نبودن و نمیپذیرن.
نمیپذیرن که بهش بی احترامی نکرده باشن، ولی اون پذیرشه به نظر من به معنی این نیست که بی احترامی نسبت بهش صورت گرفته، بلکه به معنی اینه که تعویض شکل ارتباطت با اون آدم رو پذیرفتی. حالا با هر اعتقادی که داری، اگر به جهان بعد از مرگ معتقدی، به دینی معتقدی، به هر چیزی، ارتباط تو با اون یک شکل جدیدی پیدا کرده. و اگر معتقد نیستی به هیچ چیزی، پذیرفتی که دیگه قرار نیست خاطره جدیدی با اون آدم بسازی و قرار نیست دیتای جدیدی از اون آدم به تو اضافه بشه. صرفاً با یک مجموعه از اطلاعات از یک شخص مرده طرفی که اون خاطره ها و اطلاعات رو داری تا ابد برای خودت و فقط میتونی با همونها ارتباط داشته باشی. دیگه قرار نیست چیز جدیدی بهش اضافه بشه. درد داره، آره. فراموش میشه، نه. همونطور که گفتم اون گلوله سربی توی مرحله پذیرش دیگه سرد شده، ولی هنوز توی جیب شلوارت هست. مثال برای همین سربی زدم. سرب سنگینه، یه حجم کوچولوش هم خیلی سنگینه. برای همین زدم. شاید توی راه رفتن عادی بهش عادت کنی، ولی به محض اینکه یه کار ویژه‌تری بخوای انجام بدی، یه حرکت غیر روزمره‌ای بخوای انجام بدی، حسش می‌کنی. درد اون قراره باشه، قرار نیست از بین بره. این نکته مهمیه توی سوگواری کردن. قرار نیست وقتی سوگواری تموم میشه درد هم باهاش تموم بشه. در انتها میخوام که این کتاب روایتی از سوگ رو بهتون معرفی کنم. کتابی که خودم نوشتم و به صورت کاملا رایگانی در اختیارتون قرار میگیره. میتونید توی لینکی که توی کپشن هست دانلودش کنید و مطالعه کنید. و یه نکته دیگه این که فراموش نکنید که سوگواری برای هر شخصی متفاوته. هر کسی ممکنه با روش‌های خاص خودش باهاش مواجه بشه. قرار نیست اگر یک نفر توی یک ماه اون سوگواری رو تموم میکنه، یه نفر دیگه هم توی همون یک ماه تموم کنه. نه، شاید بیشتر، شاید کمتر. قرار نیست همه این 6 تا مرحله رو به صورت تفکیک شده تجربه کنن. نه، شاید همه رو با هم تجربه کنن. شاید تعداد مراحل بیشتری رو تجربه کنن. و برای هر کسی شخصی سازی شده است. بنابراین نباید فشاری آورد به اون فرد سوگوار و نباید چیزی از اون تجربه شخصی خودت رو به زور به خوردش بدی. و بازم میخوام یه یادآوری بکنم که سوگ از دست دادن یک رابطه عاطفی خیلی مهم، سوگ از دست دادن یک حیوان خونگی میتونه واقعاً به همون اندازه سوگ مرگ یک آدم نزدیک مخرب باشه. سوگ به شکل‌های مختلفی میتونه رخ بده و سوگ برخلاف مرگ لزوما ناگهانیه. یعنی اگه شما یه فردی که مثلا بیماره 3-4 سال توی بستر بیماری هست، دیگه مطمئنی که قراره بمیره، ولی دلیل نمیشه که اگر بعد از 3-4 سال مرد سوگواریه رو بهت حمله نکنه. نه، بازم وقتی که بعد از اون 3-4 سال میمیره سوگواری بهت حمله میکنه. صرفا مرگش برات ناگهانی نبوده. و هدفم از گرفتن این ویدیو این بود که اگه تو هر کدوم از 6 تا مرحله سوگ هستی، بدون که تنها نیستی و بدون که نیازی نیست که خودت رو به سمت سوی خاصی فورس کنی. صرفاً اجازه بده به قول غربی‌ها خودش رو آنفولد کنه، قنچش باز بشه، ببین چه اتفاقی میفته. تا یه جایی واقعا نمیتونی کاری انجام بدی. مهمترین کار اینه که هیچ کاری انجام ندی و فقط تماشاش کنی.